خواهشمندم از آقای بهشتی تا شعر زیبای خود را به ذکر بگیرم. ز دل میل سر کوی تو دارم، هوای دیدن روی تو دارم. بخوانم تا نماز عاشقی را، نظر بر طاق ابروی تو دارم. به نام توانای توانگر، ضمن عرض سلام و خیر مقدم حضور شما اساتید بزرگوار و فرهنگیان عزیز، امشب نیز شما را بر دسترخوان شعر حضرت رسان الله حافظ شیراز دعوت می‌کنم. پیش از اینت بیش از این اندیشه عشاق بود، مهرورزی تو با ما شهره آفاق بود. یاد باد آن صحبت شبها که با نوشین لبان بحث سر عشق و ذکر حلقه عشاق بود. پیش از این کین سد به سبز و تاق مینا برکشند، منظر چشم مرا ابروی جانان تاب بود. از دم صبح ازل تا آخر شام ابد، دوستی و مهر بر یک عهد یک میثاق بود. سایه معشوق اگر افتاد بر عاشق چه شد؟ ما به او محتاج بودیم، او به ما مشتاق. حسن محرویان مجلس گرچه دل می بردیم، بحث ما در لطف طبع و خوبی اخلاق. بر در شاهم گدایی نقطه‌ای در کار کرد، گفت بر هر خوان که بنشستن خدا رزاق بود. رشته تسبیح اگر بگذرد معذورم بدار، دست من در دامن ساقی سیمین ساق بود. در شب قدر صبوحی کردم عیبم مکن، سرخوش آمد یارو جامی در کنار طاق بود. شعر حافظ در زمان آدم اندر باغ خلد، دفتر نسرین و گل را زینت افراح. تشکر و سپاس از آقای بهشتی. شبی که باد برآمد پی تباهی باد، چرا نسوخت دل کس به بیگناهی باد. نریخت قطره اشکی شب شهادت کاج، نکرد گریه کسی بهر بی پناهی باد. چه سرکشیده سپیدارها که غلتیدند به لحظه های شبیخون شامگاهی باد. نه افسر گل و نه پاسبان سبز بهار، به دست دیو و در افتاد پادشاهی باد. ز سیل خون شقایق چرا نشد رنگین، به روز فاجعه رخسارهای کاهی باد. و غیر بوی پر سوخته نمی آرد،
نسیم یخ زده از جلوه پگاهی باد، نه شوق لاله نهادن نه قدرت پرواز، غمین نشسته کبوتر سر دوراهی باد، غمین نشسته کبوتر سر دوراهی باد. سپاس و احترام از شما دوستان عزیز که تا آخر وزن مرا همراه بودید. تا شب آینه دیگر، الله یار و یاورتان. بدرود.